با سلام و عرض ادب به دوستان آرماتوربند. همینطور که پایینم فیلم برداری کرده بودم برات، ولت بندی به این صورت نگاه کنید، ملاحظه بفرمایید. چند تا جک هست میکنم من، درستون من جک ندارم، حتی یه دونه. ملاحظه بفرمایید. مشغول فرم اینا، ببینید یعنی در واقع فاصله ستون تا فرم. دو تا جک اونجا اضافه میکنم، اینم همینطور دو تا جک خلاصش میکنم. اینم فاصله این تیر تا این با دو تا جک خلاصه میکنم اینجا، اونجا هم به هم میشه. ببینید حالا سمت پرتگاه بوده، به خاطر اینو برعکس بستم. دوباره یه تیر یه 4 تراش گذاشتم به همین شکل. ملاحظه بفرمایید. خیلی هم دقیق. تازه خاصیت این شلنگ ترازی که میدید میلیمتریه، این دیگه میلیمتریه. یه فردا سر جک این ور بخوابه اون ور بخوابه، لغ بزنه فلان کنه نداره. ببین لوله عین توپ وای میسته روی این 4 تراش. دقت کردید؟ ولتامون هم به این صورت. از نزدیک ملاحظه کنید. دو تا 4 تراش اونور، دو تا 4 تراش اونور، وسطش ولت رد میکنه، صفر میکنه، میمونه تو هر خط ترازی که دوست داشته باشید. خط تراز سخت نگاه کنید. خلوت نگاه کن. محوطه کیف میکنه، یعنی این مرور اون مرور، لابلای این جک برو لابلای اون جک برو نداره. نگاه کن، کیف کن. بفرست بره به دوستان آرماتوربندت، بفرست بره به استاد آرماتوربندت. بولا دقت کردی اینا رو؟ بله. الان یاد گرفتی صفحه بعدی؟ بله. همین اجرا میکنی. باش. هم رفتی دوباره اینو باش. اجرا میکنی. این از من به تو چی؟ آموزش یادگاره. آره. دستون در نکنه. آره زنده باش. خدا نگهدار. زنده باش.